اون چی که مهم هست اینه که همه ما میدونیم که رژیم تازی، رژیم بیگانه، رژیم اشغالگر به زودی همشون دستگیر میشن قبل از اینکه فرار بکنند. من فکر نکنم فرصت فرار داشته باشن به اون جزایری که خریداری کردن. و به این ترتیب من و ما همه با هم باید به فکر ایران فردا باشیم، به فکر سازندگی باشیم، باید برنامه داشته باشیم و به یاد داشته باشید. این جمله یه که من بارها و بارها تکرار کردم و هر دفعه هم سعی میکنم تکرار بکنم. هیچ کشوری در جهان که به صنایع استراتژیک و صاحب تکنولوژی، دسترسی به تکنولوژی داشته باشه، امکان نداره استعمار بشه. و به یاد داشته باشید 44 سال پیش دلیل اینکه ایران رو اشغال کردن و این فرقه توهکار رو به ایران فرستادن صرفاً منابع انرژی نفت و گاز ما نبوده است. شاه شاهان قصد داشت، اعلام کرد که میخواد یک ایران نوین و مدرنیزه با همه فناوری ها و تکنولوژی ها رو ایجاد بکنه. برمیگردیم به موضوع اول، انقلاب صنعتی پایدار. تصویر رضا شاه بزرگ رو میبینید، بنیانگذار ایران نوین که طی فقط 16 سال از سال 1304 تا 1320 نظم نوین رو با تأسیس ارتش، زیرساخت‌های آموزشی و پرورشی و تأسیس دانشگاه و اعزام دانشجو، نظام سلامت، لغو کاپیتالیسیون، ایجاد و گسترش صنایع نساجی و صنایع داخلی کوچک، صنایع کشاورزی، راه آهن، ایجاد صنعت نفت، صنایع هواپیماسازی، صنایع نظامی، سازمانهای نیکوکاری و پرورشگاه و حمایت از مادران، حمل و نقل عمومی و مقررات حمل و نقل، تقویم خورشیدی با ماه‌های ایرانی، نیروگاه‌های برق و تأسیس بانک و بیمه ایران، تأسیس هنرسرای ایران، آژانس‌های خبری، شناسنامه ایرانیان، برگزاری جشنواره بزرگان ایران مانند فردوسی و سعدی و حافظ و ساخت آرامگاه و کاوش در تخت جمشید و میراث‌های تمدن ایران پایه گذاری نمودند. از صداشو کم می‌کنم که شما صدای من رو باز داشته باشید. همچنین تأسیس موزه ایران، قرار دادن همه جوارات سلطنتی به عنوان پشتوانه پول ملی و انتقال آن به بانک ملی و تأسیس رادیو تهران و صدها خدمت دیگر. این قسمتی از خدمات بزرگمرد تاریخ ایران رضا شاه بزرگه که همزمان که داریم ما فیلمی از این سازندگی های رضا شاه بزرگ رو میبینیم، من در مورد خدمات محمد رضا شاه، شاهنشاه آریامهر، بنیانگذار انقلاب سفید و دروازه های تمدن بزرگ. محمد رضا شاه پهلوی در کتاب به سوی تمدن بزرگ نوشت، خب حالا دقت بکنید انقلاب صنعتی پایدار رو چطور ما می‌خوایم گره بزنیم به آرزوی بزرگمرگ تاریخ محمد رضا شاه، شاهنشاه آریامهر.
محمد رضا شاه پهلوی در کتاب به سوی تمدن بزرگ نوشت رساندن ملت ایران به دوران تمدن بزرگ بالاترین آرزوی من است و رهبری کشورم در این راه اساسی ترین وظیفه من است که به عنوان مسئول سرنوشت این کشور برای خود قائل هستم. وی بین سالهای 1320 تا 1357 یعنی به مدت 37 سال با ایجاد گسترش صنایع استراتژیک و کلیدی مانند صنایع فولاد و ذوب‌آهن، نساجی، کشاورزی، میکرو الکترونیک، الکتریک و لوازم خانگی، خودروسازی و حمل و نقل عمومی، صنایع شیمیایی و پتروشیمی، کشتی سازی و راه آهن، هواپیما سازی و نظامی در کشورش به سرعت ایران را به سمت دروازه های تمدن بزرگ می برد. همچنین وی خدمات بزرگی مانند تأسیس شرکت هواپیمایی ایران هما، ساخت دهکده المپیک و استادیوم 100,000 نفری آریامهر، عضویت ایران در سازمان ملل متحد، بنیانگذار سازمان شاهنشاهی خدمات اجتماعی، تغییر مبدأ تاریخ ایران از خورشیدی با آغاز سلطنت کوروش بزرگ، افزایش سطح قدرت نظامی ارتش ایران به یکی از نیرومندترین قدرت‌های نظامی جهان، تأسیس دانشگاه آریامهر، دانشگاه ملی ایران، دانشگاه پلی‌تکنیک تهران، دانشگاه هنر تهران، پهلوی شیراز، فردوسی مشهد، دانشگاه اصفهان، تأسیس سپاه بهداشت، سپاه دانش و سپاه ترویج آبادانی، تأسیس اوپک، تأسیس ساواک، سازمان انرژی اتمی و برگزاری جشن‌های 2500 ساله و طبق برنامه‌ها و پیش‌بینی‌های وی در آخرین دهه قرن بیستم یعنی در سال 2550 شاهنشاهی پا به دوران تمدن بزرگ می‌خواست بگذارد. با این حساب یک ایرانی زاده پیش از اسفند 2479 شاهنشاهی یا اسفند 1299 شمسی که در یکی از بدبخت‌ترین کشورهای دنیا چشم به جهان گشوده بود، در کمتر از نیم قرن در یکی از سعادتمندترین کشورهای جهان زندگی و از دنیا می رفت. اگر تاریخ کشورهای جهان رو مطالعه کنید، هیچ سابقه‌ای، هیچ کشوری به این گونه نمی تونست مردم خودشو به سمت سعادت و خوشبختی سوق بده. محمد رضا پهلوی شاهنشاه ایران زمین به ملت خیش تمدن بزرگ را که بر پایه منشور انقلاب شاه و مردم قرار داد قول داد که تا سال 1990 میلادی برابر با 1370 خورشیدی ملت ایران استانداردهای اجتماعی و سطح زندگی و سطح پیشرفتی همانند اروپا در سال 1978 میلادی را خواهد داشت. ملت ایران تا سال 2000 برابر با سال 1380 خورشیدی در پیشرفت‌های صنعتی و رفاه اجتماعی برابر با کشورهای فرانسه، انگلیس و ایتالیا خواهد. برنامه‌ای با دورنمای اقتصادی و اجتماعی که از سال 2531 طراحی و پایه‌ریزی شد تا هدف‌های تمدن بزرگ را به انجام برساند. به اعتقاد
من. شاه ایران نابغه قرن بود. او به 3 زبان پارسی، انگلیسی و فرانسه مسلط بود. از علم اقتصاد زیاد می دانست، به گونه ای که با تمجیدات او رشد اقتصادی ایران از ژاپن پیشی گرفته بود. او بسیار باهوش بود و در مهمترین شرکت های صنعتی جهان مانند زیمنس، شرکت خودروسازی مرسدس بنز، ولوو و صنایعی مانند فولاد کروپ و صنایع هواپیماسازی امریکا و شرکت های هوایی پان امریکن و همچنین در شرکت بزرگ استخراج نفت و گاز بی پی میلیاردها دلار سرمایه گذاری کرده بود و به کشورهای مختلفی کمک و یا وام پرداخت میکرد. او با هواپیمای پیشرفته F-14 شخصا پرواز کرد و با دادن یک وام چند میلیارد دلاری به شرکت نورتروپ کورمن امریکا توانست 80 فروند F-14 بخرد. سپس در تهران با کنکورد پرواز کرد و خواهان اصلاحات این هواپیمای مدرن برای سفارش خرید آن شد. او در صنعت کشاورزی ابتدا کارخانه تراکتورسازی و ماشینسازی را تأسیس کرد و بعد از تولید انبوه در تبریز خودش تراکتور را تست کرد. یکی از آرزوهای وی راه اندازی صنایع ذوب‌آهن بود که انجام داد. و یکی از کارهای بزرگ دیگر وی نیست که در مورد صحبت نمی کنند، راه اندازی و تأسیس صنایع استراتژیک میکرو الکترونیک در شیراز بود که من در 17 سالگی اولین ترانزیستور ساخت ایران را خریداری و در مدارات الکترونیک خودم استفاده کرد و متخصصین و دانشمندان می دانند صنایع میکرو الکترونیک یعنی خودرو. صنایع میکرو الکترونیک یعنی هواپیما، یعنی تلویزیون، یعنی ماهواره، یعنی کامپیوتر. به همین دلیل به جرأت میگویم شاه ایران نابغه قرن بیستم بود و جایزه صلح و کرامت انسانی قرن بیستم فقط شایسته یک نفر، شاه شاهان محمد رضا شاه پهلوی بوده است. مردی که جهانیان حالا مانده است تا او را بشناسند. لایو امروز مهمه به خاطر اینکه من اینا رو نگفتم که فقط از نابغه قرن بیستم تعریف و تمجید کنم. من اینا رو گفتم که کاری که نیمه کار موند، آرزویی که او بهش نرسید و اون آرزو سعادت و خوشبختی شما بود، سعادت و خوشبختی بچه های ما و شما بود، سعادت و خوشبختی کیان و مهسا و نیکا بود. من این لایو گذاشتم که من و شما با هم بگیم چگونه میتوانیم به دروازه های تمدن بزرگ برسیم. این صنایعی که من نام بردم رو شما در اینجا میبینید که همه این صنایع تعطیل شد و تصویر سمت چپ صنایعی که تعطیل شدن، از بین برده شدند، که البته 2 تا کارخونه های من هست، نساجی مازندران من در اینجا میبینم و صنایع دیگه‌ای که به قدری صنایع الکتریک گیلان رو می‌بینم، پوشش رو می‌بینم، صنایعی که به قدری
دیگه اینها آسیب دیدن که شناسایی اینها به این سادگی نیست. اما اینجا میخوام بهتون یکی از دلایل دیگه که بعداً میگم چرا راجع به این صحبت کردم. نیویورک تایمز دسامبر 1973، یعنی چند سال پیش میشه؟ 49 سال پیش، به زودی وارد 50 سال میشه. شاه در مصاحبه با نیویورک تایمز در سال 1973، یعنی 49 سال پیش، میگوید بهتر است نفت را برای مصارف پتروشیمی استفاده کنیم و نفت ارزان به نفع هیچ کس نخواهد بود. این جمله رو داشته باشید، این جمله گرانبها رو که به هزینه زندگی بشر بوده داشته باشید. اسلاید بعدی دوباره نیویورک تایم هست، به تاریخ 30 اپریل 1978. در این مقاله شاه در مصاحبه با نیویورک تایمز در سال 1978، یعنی 44 سال پیش، مبلغ 500 میلیون دلار رو روی شهر خورشیدی به مساحت 220 به هکتار در اطراف تهران شمال شهیاد سرمایه گذاری کرد که در این شهر حداقل 15 هزار نفر میتونستن زندگی کنن و دارای ساختمان‌های اداری و مدرسه و دانشگاه بود. شهر پاک خورشیدی 1978. حالا چه دلیلی داشت که من این رو به شما نشون دادم؟ بذارید خودمونی به شما بگم. من بعد از اینکه اختراعات خودم رو در سال 2002 منتشر می کنم، در یک مصاحبه تلویزیونی به مدت 50 دقیقه صحبت می کنم که می تونید کامل این مصاحبه رو که من فکر می کنم مطمئن هستم سالها در دانشگاه‌های ما این مصاحبه و آنچه که من گفتم تدریس خواهد شد رو ببینید. من صدا رو کم می کنم که به شما برگردم با تصویر خودم. ببینید، من در مورد شاه شاهان صحبت کردم. دو تا از کارهای بزرگی که انجام داده بود سخنرانی های بسیار مهمش در موضوع انرژی و در مورد شهر پاک خورشیدی که ایجاد کرده بود رو مثال برای شما آوردم و دلیلش رو الان به شما میگم. موقعی که 2002 من اختراعاتی رو ثبت کردم در ایران و بعد رفتم اولین کنفرانس من در لانگ بیچ کالیفرنیا بود در سال 2003، EVS 20، میتونید سرچ بکنید و برید بک‌گراندش رو تو اینترنت پیدا بکنید. هم مقاله‌ای که من اونجا سخنرانی کردم رو میتونید مطالعه کنید، بخونید، همین که اصلا بدونید موضوع چی بوده. 2003 میلادی، یعنی 19 سال پیش، یعنی 2 سال بعد از اینکه این پروژه رو در ایران انجام دادم. خب بعد از اینکه رفتم اونجا سخنرانی کردم، حدود 300 نفر محقق و دانشمند و نویسنده و کسایی که تو کارهای های تک بودن تو اون کنفرانس لانگ بیچ کالیفرنیا بودن. اونایی که امریکا هستن میدونن که EVS چه مدل کنفرانسی هست و چه کسانی میتونن در اونجا سخنرانی بکنن. من اونجا متوجه شدم که من 20 تا 30 سال جلوتر از زمان هستم.
و امروز هم که شما باید متوجه شده باشید، چون صحبت‌های من چنین چیزی رو ثابت می‌کنه. اینا ادعا نیستند. مستند ایران کد در 17 اپیزود در صفحه اینستاگرام من موجوده. هر استاد دانشگاهی، هر دانشمندی، هر دانشجویی یک کلمه، یک ذره از نظر علمی، از نظر مدارکی که منتشر شده سوالی داره، بیاد اگر پیدا کنه لایو من اینو میارمش بالا. من در سال 2003 در لانگ بیچ کالیفرنیا بعد از اینکه سخنرانیم تموم شد، هزار از من سوال کردن و اومدم پایین با چند نفر از آدمای کلیدی صحبت کردم. از ژاپن استاد دانشگاه اومده بود سخنرانی کرده بود، از خود امریکا بودن و کشورهای اروپایی. من اونجا فهمیدم که من 20 تا 30 سال جلوتر هستم. ایده و تا 6 ماه پیش، ببینید ما ایرانی ها به چه دلیل در اسارت هستیم. من میخوام یه چیزی بهتون بگم، دلیلش رو بدونید. تا 6 ماه پیش که میخواستم مستند ایران کد رو درست کنم و در به در دنبال سخنرانی های محمد رضا شاه پهلوی بودم، این اسناد رو ما 2 سال پیش، 1 سال پیش، 6 سال پیش گیر نمی آوردیم. من نمیدونم این فیلم های ایشون، سخنرانی های ایشون، این روزا چیزایی از ایشون منتشر میشه که ما در گذشته نمیدیدیم. من پیدا نمی کردم. خیلی هم اینا به من گفتن، فقط من نیستم. سخنرانی های ایشون محدود در مورد نفت، بله، یه چیزی حدود 6-7 ساله که تو یوتیوب پیدا میشه، شاید هم 10 سال. اما این سخنرانی هایی که من توی ایران کد گذاشتم که میاد حرفایی میزنه که یه آدم عادی، یه سیاستمدار، یک دانشمند به تنهایی نمیتونه بزنه. من مدعی این بودم که در سال 2003، الان زنده دارم اینجا لایو میذارم که ضبط بشه، من 20 تا 30 سال جلوتر از زمان بودم. تا 6 ماه پیش مطمئن بودم. اما بعد از دیدن ویدیوهای محمد رضا شاه پهلوی، شاه شاهان، سرم آوردم پایین. تو بحث خودروهای الکتریک هوشمند و ایستگاه‌های شارژ هوشمند هنوز هم من اولین نفر در کل کره زمین هستم. تعارفم با کسی نمی کنم. مستند ایران کد رو میرید میبینید. تا موقعی که زنده هستم پاسخ هر آدمی که دانشمند باشه، نه یه بچه، آدمی که علم داشته باشه در رشته تخصصی که من دارم صحبت میکنم، بیاد شجاعت داشته باشه در تلویزیون، در رسانه، در هر جای مناسبی با من صحبت کنه. هنوز در موضوع خودروهای الکتریک و ایستگاه‌های شارژ هوشمند و سیستم حمل و نقل پاک هنوز من نفر اول هستم. اما ادعای من فقط خودروهای الکتریک نبود، من رو بحث انرژی تو این 50 دقیقه‌ای که شما اینجا دارید میبینید الان، من تو بحث انرژی دارم صحبت میکنم. بذار تصادفی ببینیم اینجا چی میگه. تعویض بشه و مطلب دیگه در مورد خودروهای الکتریک اینه که موتور الکتریک و اجزای خودروهای الکتریک دارای دوام و عمر زیادی هستند. دیگه اونجا ما از اگزوز، از واتر پمپ، از ببینید این ویدیو ما رو 20 سال پیشه. ما از گیروسای پیچیده دیگه نیازی نیست استفاده بکنیم. کلمه به کلمه صحبتایی که در اینجا کردم قابل تدریسه. موضوع مرکز صفر و آیرودینامیک خودروهای الکتریک هست. چون از باتری استفاده می‌کنیم و در طرح اصولی خودروی الکتریک اگر باتری رو ما در جای درست استفاده بکنیم، خود به خود مرکز صفر نسبت به خودروهای در خصوص بهتر و ایستایی خودرو در جاده بیشتر خواهد بود. بعد از محاسن دیگه خودروهای الکتریک، حفظ منابع انرژی که باز قبلا در صحبت‌های دوستان هم اشاره شد،
ما در تولید الکتریسیته دارای تنوع تولید منابع انرژی هستیم. میتونیم از باد ببینید بخش دوم صحبت هایی که قطع کردم دارم در مورد انرژی صحبت میکنم. من در این قسمت هم فکر میکردم جلوتر هستم، اما بعد از اینکه سخنان محمد رضا شاه پهلوی شاه شاهان رو شنیدم دیدم نه، او 40 سال قبلتر از من بهتر از من در مورد انرژی پیش بینی کرده و صحبت کرده. شاید شما بگید خیلی خوب، چرا فکر میکنید که 40 سال قبل، 50 سال قبل، 49 سال قبل دانشمندان این صحبت رو نکردن؟ دانشمندان بودن که چنین اعتقاداتی داشتن. من به جرأت میگم خیر. ببینید شاه ایران در یک پوزیشن عادی نبوده، او پادشاه کشوری بوده که بزرگترین منابع انرژی جهان زیر دستش بوده. اینو یادداشت کنید، هیچ دانشمندی در دنیا چنین قدرتی نداشته. شما به دانشمندهایی هستند که در آخر عمرشون در گدایی و فقر مردن، نمونش نیکولا تسلا. شاه یک آدم عادی نبوده، چون او پادشاه کشوری بوده که بزرگترین منابع انرژی، من نگفتم نفت، نگفتم گاز، منابع انرژی یعنی همه اینها با هم صاحبش بوده. چنین شخصی میاد در مورد انرژی میگه نفت رو نسوزونید. نفت ماده گرانبهاییه، نوبله. نفت رو نسوزونید، قیمت نفت رو پایین نگه ندارید، این به ضرر شما تموم میشه. یک حرف ساده است، اما فکر میکنید همین امروز کدوم سیاستمدار میفهمه، کدوم رئیس جمهور در دنیا میفهمه که پایین نگه داشتن قیمت نفت چه مضراتی داره؟ او در ادامه حرفش میگه که نفت ارزان باعث میشه شما دنبال سورس‌های دیگر انرژی مانند خورشید نباشید. خوب گرفتید چرا شاه نابغه است؟ خوب گرفتید چرا شاه نابغه است؟ یعنی من از 18 سالگی تا به سنی که آریانا 7 نایتی رو ساختم، ایستگاه‌های شارژ ساختم، تحقیق کردم راجع به انرژی، اومدم فکر کردم که بیشتر از همه میدونم، تازه فهمیدم نه، یکی دیگه هست، یکی دیگه بود که یه آدم عادی نبود، شاه بود و بهتر از من میدونست. حالا ادامه اسلاید ها رو با هم میریم، هنوز کار من با شما تمام نشده. خب این پروژه مستر سیتیه، خاطرتون هست دیگه در مورد شهر پاک خورشیدی ایران صحبت کردم. 1978 پروژه 500 میلیون دلاری محمد رضا شاه پهلوی. اوکی، حالا این فیلم رو با هم میبینیم. من از این پروژه صداشو کم میکنم. من از این پروژه قبل از اینکه اصلا راه بیفته، اینا تو چادر بودن، تو کیوسکای بی ساخته بودن، به دعوت دولت امارات، به دعوت مدیر مستر سیتی بازدید کردم. فکر میکنم از اون سال 10-11 سال میگذره. الان اینا در این شهر دانشگاه دارن در رشته انرژی های نوین. اینم خودرو الکتریکیشونه که دارید میبینید و خونه هایی که اونجا ساختند. این در امارات هست. بریم سراغ پروژه بعدی.
The Line پروژه 500 بیلیون دلاری که توسط محمد بن سلمان پرنس عرب سعودی آغاز شد. ببینید مردم دنیا راجب این پروژه چی میگن. You may have seen this, well, just about everywhere. It's the architectural concept that broke the internet. Saudi Arabia has... همه دارن در مورد این پروژه صحبت میکنن. آمریکایی ها، فرانسوی ها، آلمانی ها، همه سورپرایزن راجب این پروژه. The line. This is definitely just a way for those in power to have more control. The ingenious design of the city of future. It's designed in three dimensions. Who do you think is going to be at the top? The line is a 170-kilometer long, 500-meter high mirrored linear city in the desert that either represents the cutting edge of architecture or a grim dystopian future, depending on who you ask. But what exactly is the line? How would it even work? And what can it teach us about our cities today? Back in 2021, Crown Prince of Saudi Arabia Mohammed bin Salman first announced plans for a new kind of sci-fi-like city called the Line. مقدم لكم the Line. مدينة مليونية بطول 170 كيلو. It's part of NEOM, the kingdom's new nation-building megadevelopment that'll stretch across 26,000 square kilometers of desert. The line's been pitched as a futuristic eco-city north of the Red Sea with no cars, no streets, and no carbon emissions. The Saudi government says it will create housing for more than 9 million people. اون موقع حالا اروپایی‌ها به فکرش نبودن، چه برسه به کشورهای میدل ایست. اینا رو تو حافظه خودتون نگه دارید که داره در بیابان اینها چی میسازند. و این 44 سال این موجودات خسیف متعفن با ما چی کار کرد. به طور کامل من توصیه میکنم مستند ایران کد رو ببینید. این همون قسمتی از اختراعاتیه که به نام راه حل آریان از 1999 به دولت بیگانه رژیم جمهوری اسلامی داده شد و همه این ایده ها و اختراعات سر از جاهای دیگه در آورد. توصیه میکنم مستند ایران کد ببینید. حالا چرا اینا رو بهتون نشون میدم؟ الان بهتون میگم. اینجا داکومنتیه که در مورد ایستگاه شارژ هوشمند 286 ایستگاه شارژ هوشمند برای اروپا به کمیسیون اروپا تحویل دادم که در حال حاضر شرکت نیو از چین همین پروژه رو داره در اروپا دیولپ میکنه. برای اطلاع شما این انقلاب صنعتی پایداره با 10 هدف اصلی که حالا در جلسه دیگه فارسی اون رو به شما اعلام میکنم. و این نمونه کاملتر شده یه شهر پاک پرشینه که باز این پروژه هم دولت ایران داده شده بود و برمیگردم به این اسلاید. این پیام من به شماست عزیزان. انقلاب صنعتی پایدار ورود به دروازه های تمدن بزرگ. ما می توانیم و به زودی با پیروزی انقلاب این رو به خصوص
جوانان نخبگان کشورم که به دنبال آینده بهتری هستند. میخوام بدونن بعد از آزادی چه اتفاق میفته. بعد از اینکه همه این آخوندها رو از بین بردیم چه اتفاق میفته. این نمای کوچکی است از آنچه که ما با هم میتونیم. ما میتوانیم و به زودی با پیروزی انقلاب و آزادی کشورمان از اشغال بیگانگان، با ورود به دروازه های تمدن بزرگ، با یک انقلاب صنعتی پایدار ایران نوین را بسازیم تا آرزوهای شاه شاهان را برآورده کنیم و مردمان سرزمینمان را به سعادت و خوشبختی برسانیم. من از 20 سال پیش این انقلاب صنعتی پایدار را برنامه‌ریزی کردم که در آن شهرهای جدیدی با ساختمان‌های دوستدار محیط زیست و خودروهای الکتریک هوشمند و ایستگاه‌های شارژ ساخته می‌شدند. مشکلات محیط زیستی و سلامتی مردم با استفاده از راهکارهای علمی مانند حل مشکل آلودگی هوا با کاهش حداقل 75% سوخت‌های فسیلی در طی 2 تا 3 سال ما می‌توانیم در مسیر پیروزی انقلاب قرار گیریم. بحران جدی آب را با اجرای برنامه جامع در انقلاب صنعتی پایدار و راهکارهای علمی حل می‌کنیم. بحران جدی خاک را با اجرای برنامه جامع انقلاب صنعتی پایدار و راهکارهای علمی حل می‌کنیم. در انقلاب صنعتی پایدار با ایجاد گسترش صنایع استراتژیکی مانند صنایع مواد نوین، صنایع میکروالکترونیک و الکتریک، خودروهای الکتریک، ایستگاه‌های شارژ هوشمند، حمل و نقل عمومی پاک، صنایع لوازم خانگی، نساجی، کشاورزی، کشتی‌سازی، راه‌آهن، هواپیماسازی، میلیون‌ها جوان نخبه ایرانی به کار مشغول می‌شوند تا بار دیگر غرور ملی را زنده کنیم با ساخت ایران، چیزی که این آخوندهای تازی، این موجودات خبیث با تعطیل کردن هزاران کارخانه و از بین بردن بزرگترین و استراتژیکترین و کلیدیترین صنایع از ما گرفتند. من قبلا به شما گفتم از اهداف اولیه اینها برای تعطیلی و از بین بردن صنایع این بود که نخبگان خارج بشن، که این اتفاق افتاد. بین 8 تا 12 میلیون ایرانی، چیزی حدود 10% جمعیت، خارج از ایران زندگی میکنه. در بهترین کمپانی ها دارن کار میکنن ایرانی ها. و از اون طرف در ایران بیکاری که به سمت شغل های کاذب برند، خیلی که وضعشون خوب باشه بوتیک بزنن، وگرنه کولبری، سوخت، مواد مخدر. هیچ کس در ایران سر جای خودش نیست، هیچ کس در ایران پوزیشن خودش نداره، استعدادهاش کشف نشده یا اگر کشف شده سوخته شده، از بین رفته. آن چیزی که ما رو به سعادت میرسونه، به خوشبختی میرسونه، علم و نوآوری هستش که در خدمت بشر قرار بگیره. در انقلاب صنعتی پایدار نظام آموزشی با ایجاد مؤسسات تحقیقاتی و دانشگاه‌های جدید در رشته‌های نوین علوم و تکنولوژی‌ها در شهرهای جدید پاک تغییر پیدا می‌کنند و ایجاد می‌شوند. کلن نظام آموزشی باید تغییر پیدا کنه. اینا مخصوصاً نظام آموزشی رو به گونه‌ای گذاشتن که هیچ ایده‌ای تبدیل به محصول نشه. اگه بخوام وارد این بحث بشم باید ساعت‌ها صحبت کنم. ایرانی‌هایی که در ایران
ایده ای رو به محصول تبدیل کردن، دنبال روی نظام آموزشی آخوندها نبودن. اونا خودشون مطالعه کردن و راههایی رو به دست آوردن برای اینکه بتونن نوآوری کنن یا محصولی رو تولید کنن. دانشگاه این سیستم رو نداره، بلکه برعکس میخواد این اتفاق نیفته و تازه میخواد فقط کار شناسایی نخبگانه و معرفی نخبگان به غرب و شرکت کشورهای خارجیه و اینها ما اسمشو فرار مغزها نمیذاریم. این وارد بحثش بشیم نسل‌کشیه. وقتی شما مجبور میکنید قسمت از جامعه رو از جایی به جای دیگه نقل بکنند، انتقال بدید، مجبور بکنید که دور بکنید از کشور خودشون یا از حتی قوم خودشون، شهر خودشون، این هم نسل‌کشی محسوب میشه. نسل‌کشی نیست که حتما بیان 100 نفر رو بکشن. میتونید معنی جدید نسل‌کشی رو برید در قوانین هیومن رایت مطالعه بکنید. با تغییر نظام آموزشی هیچ ایده خوبی روی کاغذ دیگه نمیمونه، یا نمیسوزه و یا از کشور خارج نمیشه. من به شما قول میدم و زندگی خودم رو به گروگان میگذارم. پس از آزادیم از زندان مدرن قرب حداقل 55% همه اهداف و برنامه‌های انقلاب صنعتی پایدار رو فقط طی 4 سال اول با کمک نخبگان ایرانی مانند کیان 10 ساله و کیان 25 ساله اهداف رو می‌رسن و بقیه‌اش هم جوان‌ها میتونن ادامه بدن. چند هزار صفحه دکومنت هست، فقط یک مورد شهر پاک پرشیه، فقط یک مورد شامل 500 صفحه می شود. اگه وارد دیتیلش می شدیم خود اون می شد 5000 صفحه. اونایی که میگن دوران سازندگی، دوران ایران نوین چگونه خواهد بود، با حرف نیست. برنامه‌های جامع و کامل و راهکارهای علمی که شما چطور یه شهر پاک رو باید بسازید، چطور باید خودروهای الکتریک هوشمند تولید کنید، کجای ایران صنایع میکرو الکترونیک باید تأسیس بشه، چگونه باید این صنایع تأسیس بشه، اینا راهکارهای علمی و منطقی در قالب یک برنامه جامع. فقط طی 44 سال گذشته دمای کره زمین با سوزاندن بیلیون ها تن سوختهای فسیلی تقریبا 2 برابر و حیات کره زمین رو در خطر جدی گذاشته. اگر شما غرب و شرق، اگر شما با نام زیبای حقوق بشر و دموکراسی ما را نکشید و بگذارید ایرانمان از اشغال درآید، اگر کیان دیگری را نکشید، ما می توانیم و به شما شرق و غرب اطمینان می دهیم برای جهانی بهتر تلاش می کنیم و صلح دوستی را بار دیگر به بهشت کهکشان باز می کنیم.
the tour. KEI is a machine.